منم قرآن کلام حق، چرا من را نمیخوانی؟ منم قرآن کلام حق، چرا من را نمیخوانی؟ چرا غافل ز من هستی؟ چرا از من گریزانی؟ سلام و احترام دارم خدمت شما بینندگان عزیز. امیدوارم روز حتما باشید. به اولین برنامه ما از کانال یوتیوب روزگار خوش آمدید. دوستان، هدف از ایجاد این کانال گزارش از خانواده‌های نیازمند است و شما کسانی که توانایی کمک کردن چه در خارج چه در داخل داشته باشید به این خانواده ها لطفاً کمک و چینل یوتیوب روزگار را از حمایتتان دریغ